سلام، من سارا هستم از کانال سارامون با یه ویدیو دیگه از ارباب حلقه‌ای در خدمتتونم. موضوع امروز خیلی جالبه که به نظرم دونستنش برای تمام طرفدارای دنیای ارباب حلقه ها لازمه. پس وقت از دست ندیم و بریم ببینیم امروز قراره در مورد چی صحبت کنیم. امروز میخوام در مورد اینکه دنیای واقعی چه تأثیری توی شکل‌گیری سرزمین میانه داشته صحبت کنم. بله، سرزمین میانه ای که اتفاقات دنیای جادویی و هیجانی ارباب حلقه ها توش اتفاق میفته. یعنی دنیای تالکین تو ارباب حلقه ها که محل زندگی موجودات فانتزی و مرموزه. اما باید بدونید پیش زمینه سرزمین میانه در حقیقت از واقعیت جهان امروزی ما تقلید شده. اول بزن بریم یه تریلر خفن ازش ببینیم، برگردیم درباره موضوع امروز صحبت کنیم. کلی ممکنه دنیایی که تالکین برامون ساخته تخیلی به نظر برسه، ولی اینو باید بگم که بخش زیادی ازش برگرفته از فرهنگ‌ها، مکان‌ها و تجربیات واقعی کشورهاست. در کل ابتدا با انتشار کتاب هابیتات تو سال 1937 سرزمین میانه شکل گرفت، اما بعدها با انتشار سیلماریون و ارباب حلقه ها مقالات و داستان ها و خیلی موارد دیگه به سرزمین میانه شاخ و برگ داده شد و به اصطلاح وسیع‌تر شد. به نظر انقدر تالکین توی کارش موفق بوده که الان میشه گفت از بس که این جزئیات، نقشه ها و مکان های سرزمین میانه به دقت توصیف شدن که خیلی از طرفدارای ارباب حلقه ها حتی دنیای سرزمین میانه رو از کشورشون بیشتر میشناسن. تالکین که پروفسور زبان و ادبیات انگلیسی بود، اثرات تاریخی و فرهنگی خیلی زیادی رو توی فانتزی خود وارد کرد که همه اونا با هم باعث شد آدم حس کنه واقعیت داره. این مقدمه رو گفتم که بدونیم ارباب حلقه اگه انقدر طرفدار داره به خاطر همین دقت و البته نابغه بودن نویسندش یعنی تالکینه. حالا وقتشه بریم در مورد موضوع اصلی صحبت کنیم. فقط لطفاً سابسکرایب یادتون نره که کلی ویدیو خفن قراره براتون بسازم تا ازشون باخبر بشین.
تالکین تو مجموعه نامه‌های منتشر شدهش میگه که سرزمین میانه به طور مستقیم انگاری کاملا شبیه دنیای واقعی و زمینه بیشتر مکانهای توی داستان یک کشور یا قاره رو تو دنیای واقعی به نمایش میذاره. یعنی انگاری توی واقعیت عینش وجود داره و این موضوع تو محل قرارگیری اونا روی نقشه و خصوصیات به خصوص کشور یا قاره مورد نظر کاملا مشخصه. مثلا شایر که شهر هابیتاه کشور تالکینه، یعنی انگلستان، باغ‌های ساده، کلی مسافرخونه، حتی سبک زندگی روستایی توی شایر اشاره به انگلستان روستاییه. خود تالکین شایر رو به دوره ویکتوریایی روستای واریک شایر نسبت داده و گفته که محل تولدش یعنی سارهول منبع الهام تصویریش برای هابیتون بود. مورد بعدی گاندور هستش با برج‌های طولانی و خیلی بزرگش. ارتش بزرگ و تاریخش هم ظاهراً برگرفته از استعمار سرزمین‌های اطرافشه، مثل امپراتوری روم شرقی. البته با اینکه آراگورن با شخصیت‌های تکراری و سنت امپراتوری‌ها خیلی فاصله داره، ولی خصوصیت سیستم سختگیری، یعنی رهبری که توش فقط یه نفر بدون هیچ محدودیتی به کل سرزمین‌ها سلطنت میکنه که از روم ایتالیا تقلید کرده. تازه مورد بعدی که شاید خیلی سوال باشه تاریخ نومنوری گاندوره که اونم از اسطوره رومی آینیاس اقتباس شده. در کل روحان و خیلی از مواردی که میبینید مثل مشعل‌ها و قلعه‌ها و بقیه موارد همه از بیزانس تقلید شدن. مورد بعدی که خیلی جالب و شاید نمیدونستید موردوره که کاملا به سیسیل ایتالیا شباهت داره. تعداد کمی معتقدن که این جزیره یه لرد تاریک و شرور با هدف تسلط و رهبری بر دنیا پنهان شده. جالبه بدونید که سیسیل محل قرارگیری آتشفشان فعال کوه آتناست و شاید بشه اونو خطرناکترین آتشفشان تو دنیا معرفی کرد. البته به طرز عجیبی تالکین تو داستان دنیای ارباب حلقه ها یا آتشفشان فعال دیگر رو توی سیسیل به نام آتشفشان استرومبولی به عنوان معادل واقعی کوه نابودی نام برد. یه سری مکان ناشناخته دیگه هم تو دنیای تالکین معادل‌های واقعی دارن. به عنوان مثال هارادرین از قاره وسیعی تو جنوب الهام گرفته و با توجه به استفاده از اونا از فیل‌های باستانی و شکل زندگی اجتماعی قبیله ایشون، این مکان همون آفریقای سرزمین میانه به نظر حساب میاد. خب بریم در مورد بقیه تاثیرات صحبت کنیم. فقط لطفا قبلش منو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که قراره توی مورد بعدی چیزهای عجیب تری از تالکین نابغه بگم. بزن بریم. تالکین توی جنگ جهانی اول سرباز بوده و خودش توی میدان جنگ حضور داشته. همین تجربه‌ای که توی جنگ به دست آورده بوده تو شکل‌گیری شاهکار هنریش نقش بسیار مهمی داشته. این مسئله اتفاقی نیست که ارباب حلقه ها در مورد جنگی برای اتمام همه جنگ ها جریان داره گفته شده. البته تالکین از جنگ جهانی اول خیلی سطحی اقتباس نکرده، چون نوه تالکین یعنی سیمون تالکین بارها توی مصاحبهش به وجود چندین ارتباط به وقایع هولناک و حتی ترسناک و غم‌انگیز جنگ جهانی و درگیری الف‌ها و انسان‌ها در مقابل شری بزرگ اما غیر قابل دیدن اشاره کرده. حتی وقتی سارومان و سارون برای مجهز کردن ارتششون شروع به کار میکنن، میشه به پیشرفت‌های سلاح‌های مرگباری که توی جنگ جهانی اول استفاده کرد ارتباط داد. یه جورایی حتی میشه گفت خیلی شبیه هم هستن. حتی سیمون پیوند بین 4 هابیت اصلی و نماینده اتحاد و دوستی بین سربازایی که مجبور بودن شب و روز کنار هم بگذرونن توصیف کرد. حتی عدم توانایی فرودو تو بازگشت به زندگی عادی بعد از اتفاقایی که توی موردور براش افتاد یه جورایی مثال از تلاش و سختی‌های سربازایی بود که از جنگ برگشته بودن که نمیتونستن مثل سابق بشن.
یه جورایی جنگ رو اعصاب و روانشون تأثیر گذاشته بود. میشه گفت واضح ترین نشونه تجربیات شخصی تالکین توی ارباب حلقه ها اونجایی که نویسنده صحنه‌های دلخراش جنگ رو توصیف میکنه، یا وقتی که فرودو توی بخش پایانی سفرش به کوه نابودیه. توی این بخش میخوام به یه مورد خیلی خفن دیگه اشاره کنم. بله، زبانهایی که مردم سرزمین میانه باهاش حرف میزدن. تالکین توی کل زندگیش یه علاقه شدید به زبان داشت. به خاطر همین کل وقتش رو برای خلق زبانهای منحصر به فرد برای نژادهای مختلف ارباب حلقه ها کرد. یکی از قوی ترین نموناش هم زبان کوئنیا. کوئنیا یه زبان باستانیه که توسط الف ها استفاده میشه. بیشتر مواقع به لاتین تشبیهش کردن. علتش هم بیشتر به خاطر اینه که توی سرزمین میانه خیلی کم به این زبان سخن گفته میشه، نه به خاطر ساختار و فرمش. نزدیکترین منبع الهام برای کوئنیا زبان فنلاندیه که به خاطر همین ریشه تاثیرات اسکاندیناوی رو توی ارباب حلقه ها عمیق تر میکنه. مثلا زبان فنلاندی توی دنیای واقعی کوئنیا از لغت بندی پیوندی و قوانین مشابه دستور زبانی استفاده میکنه. همچنین این دو زبان از نظر آوایی خیلی به هم نزدیکن. وقتی که محبوبیت زبان کوئنیا بین الف‌های سرزمین میانه محبوبیتش کمتر شد، این زبان با زبان روزمره تری به نام سیندارین جایگزین شد که هوادارا اغلب به خاطر آوا و نحوه جمله بندی این زبان اونو به زبان ولزی تشبیه میکنن. حالا اگه از الف ها بگذریم، بیشتر شخصیت های ارباب حلقه ها به زبان وسترون که زبان مشترک عمومی شناخته میشه حرف میزنن. این زبان یه جورایی همون زبان انگلیسی ولی خب یه جاهای قواعد خودشو داره صحبت میکنن. البته چون تالکین متخصص زبانهای قدیمی انگلیسی بوده، خیلی از کلمات و زبانهای قدیم انگلیسی الهام گرفته. حتی همین اسم سرزمین میانه رو هم از یک کلمه انگلیسی قدیمی اقتباس کرده، یعنی میدال ارث از یک کلمه قدیمی به نام میدانگرد. در کل زبان انگلیسی قدیمی روونتر از زبان وسترونه که مردم سرزمین روحان مثال خوبیه از این زبان. خب اینم از بخش جذاب تاثیر دنیای واقعی روی مجموعه ارباب حلقه ها. امیدوارم خوشتون اومده باشه و کمی عمیق‌تر به این شاهکار توجه کنید. برنامه دارم که براتون در مورد شخصیت‌های بد و شرور دنیای ارباب حلقه ها ویدیو بسازم. پس منتظر یه شروع طوفانی از ارباب حلقه ها باشید. کانال هم اگه دوست داشتید سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که از ویدیوها جا نمونید. دوستتون دارم. خدافظ.